سلام دوستان، به کانال من خوش آمدید. فرهنگ دریایی به زبان ساده با کاپیتان تقوی. خیلی خوش آمدید. من در قسمت قبل در رابطه با انواع کشتی ها خدمتتون توضیح دادم. عرض کردم که کشتی ها در دو شاخه اصلی قرار میگیرن، نظامی و غیر نظامی. من نمیگم فقط تجاری، چون فقط کشتی های غیر نظامی فقط تجاری نیستن. این دفعه و در این قسمت میخوام براتون در مورد کشتی های غیر نظامی توضیح بدم. کشتی غیر نظامی عمدتاً به منظور مثلا هدفهای تجاری ساخته میشن و دریا میرن و مالکانشون هم اکثرا آدمای غیر نظامی هستن و هدف تجارت هست. کشتی غیر نظامی یه بخششون برای حمل بار هست، کشتی باری بهشون میگن. این کشتی باری انواع و اقسام دارن. یه مدت بار فلس، یعنی چطوری؟ مثلا یه انبار کلا گندم میریزن توش، بسته بندی هم نداره. اینا میگن بالک کریر، یعنی فله بر، کشتی فله بر. خیلی هم زیاد کاربرد داره. این فله ای هستن، انبار بزرگ دارن، دراشون اتوماتیک باز و بسته میشه و کاملا آب بندی میشه و حمل بار که شما مصرف کنید خیلی وقتا اطلاع ندید با توسط این بالک کریر حمل شده. نوع بعدیش جنرال کارگو هست. جنرال کارگو یعنی کشتی بار عمومی، یعنی هر باری رو حمل میکنن. ممکن تو هر انبارش یه چیزی باشه، توی انبار موتورسیکلته، توی انبارش لاستیکه، توی انبارش طنابه، هر چیزی ممکنه باشه. اینا جنرال کارگو هستن، عمومی هستن. اما یکی از انواع خیلی مهم کشتی‌ها که الان بسیار باب شده، شاید شنیده باشید، کانتینر. کانتینر یک باکس یا یک جعبه یا همون باکس فلزیه در ابعاد 20 فوت و 40 فوت، این استانداردش همینه. مثلا اینا طولش در من طول 40 فوت و طول 20 فوت و عرضشون و ارتفاعشون هم 8 فوت. اینا دیگه بار رو مثل قدیم تو انبار نمیچینن، برای اینکه سرعت کار زیاد بشه بار رو میبرن وارد این کانتینر میکنن، درشون میبندن، مهر و موم میشه، پلم میشه توسط گمرک و عیناً برداشته میشه با جرثقیل میذارن رو کشتی در محلهایی که پیش بینی شده قبل، هم سکیور کردن یا مهار کردن اینا راحته، هم پیدا کردنشون راحته، هم شماره میخوره. کشتی اینا رو حمل میکنن بهشون میگن کانتینر کریر یا کانتینر بر فارسی. شاید این چند وقت پیش بود که یک کانتینر کریر خیلی بزرگ به نام اورگیون بود با شرکت اورگرین در کانال سوئز به گل نشست و راهو بست و یه عدد زیادی از تجارت جهانی حمل و نقل تو آب کنسل کرد. این کشتی کانتینر بر بود. دیده میشه اینقدر تعداد کانتینر روش چند هزار تایی هستن، 17,000 تا 18,000 تا الان تا 24,000 تا یا 24,000 تا کانتینر 40 فوت حمل میکنه. این بهترین روش حمل باره. حتی بعضی وقتا مایعات رو تو کیسه میکنن و این مایعات رو میکنن توی این کانتینر رو حملش میکنن به جایی که تو دادن. نوع بعدی کشتی خیلی معروفه، ایران هم خیلی زیاد داره، تانکرها هستن. تانکرها وظیفه حمل مایعات رو دارن. حالا یه موقع میدونی تانکر حمل نفت خام هستن، پترولیوم حمل میکنن، نه کشتی حمل بنزین، کشتی حمل گازوئیل، نه کمیکال هستن، کمیکال کریر، یعنی انواع مواد شیمیایی مختلف منظورشونه میتونه حمل کنن. علتی که اینا اینجوری هستن به خاطر اینکه قابلیت خاصی میخوان. مثلا یه کشتی مخصوص حمل قیره. خب قیر وقتی میزنن تو انبار خب سفت میشه، خب با پمپ نمیشه کشید. این کشتی باید مثلا المنت داشته باشه که اینو گرمش کنه که مایع بشه و این پمپ غلیظ کشی داشته باشه که اینو بده بکشه تخلیه کنه. این علت تبادل. ولی تانکر در واقع در قالب تانکر. انواع دیگه از کشتی‌های تجاری هم وجود دارن، مثل کشتی حمل موجود زنده، حمل گوسفند. مثلا از استرالیا گوسفند میارن زنده. خب این یه کشتی مخصوص بخواد. یه چیزی که خیلی خیلی ما ایرانی دوستش داریم کشتی رو هستن. رو یعنی رول آن رول آف. رول یعنی چرخ، یعنی خودش با پای خودش میره بالا، با چرخ میره پایین. یعنی چی؟ منظورم حمل خودرو. کشتی حمل خودرو خیلی خیلی هم بزرگن، مثل قوطی هم میمونن چون دکای صاف دارن، ارشای صاف دارن. کشتی خودشون میشه ماشینا از توی رمپ میرن وارد کشتی، میرن پارک میکنن، موقعی میخوان پیاده خودشون دوباره با موتور خودشون با چرخ خودشون میان پایین. البته انواع کشتی خیلی متنوع‌تره از اینکه من دارم خدمت شما میگم. کشتی برای کار خاص خیلی زیاده. اینا
پس شد تانکرها، کشتی‌های باری. این دو نوعی هستش که خیلی کار. از این که بیاین بیرون وارد مثلا کشتی‌های ماهیگیری میشین. خود کشتی‌های ماهیگیری خودشون داستان دارن برای خودشون. یه سری تو دریای باز ماهیگیری میکنن، ماهی تون میگیرن، این چیز کارا انجام میدن. اینا تورای بزرگ میریزن، 3 کیلومتر، 4 کیلومتر، 5 کیلومتر تور میریزن، پیشون پرساینر. یه سری ماهی هستن که یه سری کشتی ماهیگیری هستن که در نزدیک ساحل، کف ساحل تور میریزن که باش میگو میگیرن، زندگی میگیرن، میگن ترالر یا کفکش. باز هم انواع مختلف کشتی ها هست برای کارهای خاص، برای عملیات خاص، مثل کشتی که برای سکوی نفتی کار میکنن، برای حمله یا عملیات غواصی طراحی شدن، یا انواع و اقسام کشتی مختلف، یا مسافربری‌ها که اونا باز خاص خودشون هستن، مسافربری‌ها بزرگ که کروزر هستن، و یا مسافربری کوچیک‌تر هستن که فری هستن، یا کاتاماران هستن، یعنی تک بدنی نیستن، دو بدنن، انواع و اقسام. به حال این خواستم فقط توجهتون جلب کنم که کشتی‌ها تجاری و مثل غیر نظامی خودشون انواع بسیار بسیار زیاد دارن که ایشالا فقط ما کانالمون برای آشنایی شما هست. امیدوارم که استفاده کرده باشید. بیشتر دقت کنید، اگه علاقه‌مند هستید بتونید خودتون مطالعه کنید. متشکرم.